افشین هستم با 17مین قسمت از برنامه هفتگی اپوزیت. این برنامه به صورت مستقل و با هدف اطلاع رسانی تهیه میشه. این هفته ما اخبار گوناگونی رو در برنامه اپوزیت خواهید دید. ابتدا به مذاکرات هسته‌ای و گزارش وزیر خارجه آقای ظریف از مذاکرات و سپس گزارش آقای صالحی وزیر خارجه سابق و رئیس انرژی هسته‌ای فعلی از تلاش‌ها برای پیشبرد مذاکرات می‌پردازیم. بعد از اون به گزارش یک قتل می‌پردازیم و همچنین یادآوری خواهیم داشت از 1000 روز حصر. همونطور که همتون میدونید یا نمیدونید، در حال حاضر در شرایط فعلی کشور نقطه‌ای که سیاست و اقتصاد و اجتماع به همدیگه گره خورده کجاست؟ برنامه هسته‌ای. هفته گذشته دور دوم مذاکرات هسته‌ای در ژنو برگزار شد. همه تصور می‌کردن پیشرفت قابل توجهی حاصل شده، همه فکر می‌کردن که زمینه رسیدن به تفاهم و راه حل وجود داره و واقعا هم وجود داشت و خب من هنوزم فکر می‌کنم پیشرفت نسبتاً خوبی صورت گرفت. شاید اگه ما می‌خواستیم 90% پیشرفت بکنیم، حالا 70%، 75% بستگی داره دیگه. پس 75% به نتیجه رسیدیم. اصلا هدف این دور از مذاکرات چی بود؟ اصلا هدف این مذاکره این است که از میزان بی‌اعتمادی که در طول 8 سال گذشته ایجاد شده کاسته بشه. خب ما در طول این 3 روز پیشرفت قابل توجهی کردیم. یک چارچوبایی، یک جزئیاتی حتی مورد توافق قرار گرفت. یک جزئیاتی مورد توافق قرار گرفته. همین که بعد از 8 سال بالاخره یه توافقی صورت گرفت خودش جای امیدواریه. اما چی شد که این توافق صورت گرفت؟ منافع ما در اینه که برنامه ما رو دنیا به عنوان برنامه صلح‌آمیز بشناسن. قربون آدم چیز فهم. خب چرا تا الان اونا این فعالیت‌ها رو صلح‌آمیز نمیدونستن؟ اصلا این مسئله از کجا شروع شد؟ مسئله از زمانی شروع شد که منافقین آمدن گفتن که ایران در نطنز فعالیت‌های سری داره، در صورتی که نطنز با اون ابعادی که داره چگونه میتونسته سری باشه؟ سری؟ نطنز؟ کی؟ کجا؟ ما؟ سری چی اصلا؟ بگذاریم که تا قبل از این نطنز رو همه با گلابیش یا منارش مثلا میشناختن، اما بعد از اینکه منافقین اومدن گفتن اینجا یه خبرایی هست، همه نطنز رو با برنامه غنیسازی هسته‌ای شناختن، اونم چند صد متر زیر زمین. خود این نشون میده که این نظام مقدس چقدر یواشکی کاری انجام نمیداده و چقدر با آژانس هسته‌ای رو راست بوده. خب حالا بعدش چی شد؟ خب بالاخره می‌خواستیم مسئله رو حل بکنیم، ابهامی که اونها ایجاد کرده بودن برطرف بکنیم، وارد یه گفتگویی شدیم و اومدیم پروتکل الحاقی رو داوطلبانه اجرا کردیم. خود بنده اون زمان پروتکل الحاقی رو از طرف جمهوری اسلامی ایران امضا کردم. باریکلا، پروتکل الحاقی رو امضا کردیم که یعنی به اونا حق میداد که هر وقت میخوان بیان از جایی که به شک دارن بازدید کنن. بعدش چی شد؟ خب قریب 2 سال و اندی طول کشید تا رسید به 1384 که دیدیم اونها وفای به عهد نکردن و لذا بنا به فرموده مقام معظم رهبری و دستور ایشون و مجلس شورای اسلامی ما پروتکل الحاقی رو کنار گذاشتیم و فعالیت‌ها رو مجدداً آغاز کردیم. بله، به همین سادگی. ایشون که فرزانه هستند و همه چی از همه بهتر میدونن وارد این قضیه شدن، چون از اولم این قضیه به دستور همین ایشون شروع شده بود. البته آقای روحانی در این زمینه یه نظر دیگه ای داشتن. جناب دکتر، بعضی از منتقدین شما میگن که اون زمان در جریان قراردادهای سعدآباد، بروکسل و پاریس عملاً همه چیز متوقف شد. این حرفی که زدید که میدونید که دروغه، خودتون که میدونید دروغه. ببینید در سعدآباد یا مذاکرات تهران اصلا قراردادی نبود. این مال بیسواده است. شما که الحمدلله تو این کار، ما فقط اون 10 تا سانتریفیوژی که تو نطنز کار میکرد اونم گازدهیش تعلیق کردیم. UCF هم تعطیل شد. عجب، شما کجا بودی اون وقت؟ UCF ما تکمیل کردیم. کیک زرد میدونید کی در آمد؟ زمستان 83. سانتریفیوژ ها میدونید کی شد 3000 تا؟ زمستان 83. ما متوقف کردیم، ما کامل کردیم فناوری رو. ولی خب به هر حال نظر رهبری یه چیز دیگه ای بود. بنده گفتم که بایستی این روند عقب نشینی متوقف بشه و تبدیل بشه به روند پیشروی و اولین قدمش هم باید در همون دولتی انجام بگیره
که این عقب نشین در اون دولت انجام گرفته بود و همین کارم شد. و خلاصه پروتکل رو که امضا کرده بودیم کنار گذاشتیم. بعدش چی شد؟ زمان آقای لاریجانی بس این بود که ما بیایم مسائل هستیمون رو، اونش که ابهام دارن رو پاسخ بدیم تحت عنوان مدالیته که 6 مسئله رو عنوان کردن، پاسخ لازمش رو هم گرفتن، بخشیش رو زمان خود آقای لاریجانی، بخشیش رو هم زمان آقای جلیلی. پس پاسخ این 6 مسئله رو گرفتن، بخشیش رو زمان آقای لاریجانی، بخشیش هم زمان آقای جلیلی. این 6 مسئله یادتون باشه ها. پس چرا در تمام این دوران به خصوص در دوره آقای جلیلی هی به تحریم ها اضافه شد؟ آمدن یک مواردی رو، اتهامات جدیدی رو وارد کردن که دیگه اتهامات هستی به ماهیت هستی نبود، یعنی ماهیت هستی نداشت. بحث PMD یعنی که فعالیت های محتمل نظامی که مثلا کلاهک هستی شما دارید میسازید، موشک دارید میسازید، لپتاپ اون لپتاپ مشهور. آهان اون لپتاپه. اینقدر این برادران مخلص سپاه و وزارت اطلاعات کارشون درسته که همه اطلاعات سری کشور میذارن توی لپتاپ، از کشور خارج میکنن میدن دست دشمن. خلاصه پس اینجا هم دوباره آبروی نظام مقدس رفت و معلوم شد که داره زیرزیرکی یه کارهای دیگه ای میکنه غیر از اونی که گزارششو میده. بعد موقع میگین چرا این غربی‌ها به ما بی‌اعتمادن، چرا باور نمیکنن وقتی ما میگیم نمیخوایم بمب اتم بسازیم، چرا میگن ما دروغگو هستیم. خب دروغ نگین. خب حالا الان چی شد؟ الان چه جوری میخواین اعتماد غربی‌ها رو جلب کنین؟ اومدیم لذا مواردی رو مطرح کردیم که از قبل اینها درخواست داشتن روی این موارد. 6 مورد بود. آهان همون 6 موردی که در زمان آقای لاریجانی سر کارشون گذاشته بودین بهشون نمیگفتین. خب چی بود اون 6 مورد؟ بازدید از آب سنگین عراق هست، یک موردش بازدید از گچین هست، یک موردش اطلاعات راجع به ریاکتورهای تحقیقاتی که ما اعلام کردیم میخوایم در آینده طراحی بکنیم و بسازیم، یه مورد راجع به ساختگاه‌های نیروگاه‌های هستی که در آینده می‌خوایم بسازیم و یه مورد هم مورد استفساری بود راجع به فعالیت‌های لیزری ما. پس زیادم بی ربط نمیگفتن. چرا ما قبول نمی‌کردیم تا الان؟ گفتم که اگر بنا باشه که این روال از سوی اونها ادامه پیدا کنه من خودم وارد قضیه خواهم شد و وارد قضیه شدم. ناچار شدیم، کار ما نیست اینها. و بدین ترتیب آقا وارد قضیه شدن. برای اینکه از طرز فکر آقا راجع به این قضیه مطلع بشیم، بد نیست بریم پای صحبت‌های یکی از معتمدین آقا، یکی از کسانی که حسابی در ولایت یعنی آقا ذوب شده، اینقدری که با اینکه مدرک دکتراشو از دانشگاه برکلی کالیفرنیا گرفته ولی دقیقاً مثل آقا فکر میکنه و حرفای آقا رو میزنه. خب این چه زهرماری این امپیتی که برای ما هیچ فایده ای نداره. آب سنگین عراق میگن چرا اینو میخوای؟ خب به شما چرا ما میخوایم؟ یا مثلا میگن تاسیسات فوردو چرا هست؟ خب تاسیسات فوردو خیلی معقوله. متوجه شدین؟ در 7-8 سال گذشته با این منطق مذاکره کردیم که خب نتیجهش هم دیدیم. تحریم ها بیشتر شدن، گرانی ها و وضعیت دهشتناک اقتصادی. اما الان چی؟ در سفر امروز مدیر کل آژانس بین المللی انرژی هسته‌ای به ایران، توافقنامه 6 بندی بین یوکی آمانو و علی اکبر صالحی رئیس سازمان انرژی اتمی کشورمون به امضا رسید. همون 6 مورد کذایی که 7-8 سال سرش گیریم. این اجازه رو یافتیم از طرف شورای عالی امنیت ملی که اجازه بدیم به بازرسان آژانس بازرسی و یک ویزیتی از سایت آب سنگین عراق داشته باشن. پس بالاخره اونا موفق شدن یک ویزیتی از سایت عراق بکنن. یعنی 7-8 ساله که این همه فشار به کشور تحمیل شده برای اینکه بعضیا میخواستن یک کارهای یواشکی انجام بدن که آخرش هم نشد. البته تحت مدیریت مستقیم رهبر فرزانه انقلاب که داخل قضیه شدن. از مقام معظم رهبری برای حمایتی که فرمودن
واقعا سپاسگزارم. بله واقعا هم باید از ایشون سپاسگزاری کرد که 7-8 سال این همه به کشور ضربه زدن. البته آقای ظریف در طول این مصاحبه بارها و بارها سعی کردن بگن یا ثابت کنن که این غربی ها بودن که اشتباه کردن و حالا اونها به اشتباهشون پی بردن و میخوان دست از این اشتباهاتشون بردارن. امیدواریم که با شناخت واقعیات، با فهم این واقعیت که سیاست قدیمی همونطور که در گذشته شکست خورده در آینده هم توفیق بیشتری نخواهد داشت و یک فرصتی براشون فراهم شده که امیدواریم این 10 روزی که فرصت پیدا کردن فکر بکنن زمینه‌ای رو فراهم بکنه که بتونن کار رو به پیش ببرن. که البته بر همگی واضح و مبرهن است که این غربی ها نیستن که زیر فشار تحریم ها دارن خورد میشن و با همه دنیا همه جور ارتباطی دارن و در واقع این 10 روز برای اینه که آقا متقاعد بشن و بقیه شرایط رو هم قبول کنن. بخور. نه نمیخورم. بخور. نمیخورم. بخور. نمیخورم. اما در هفته گذشته یک قتلی در تهران رخ داد که حساسیت برانگیز شد. چرا که مقتول معاون پارلمانی وزیر صنعت، معدن و تجارت بود. بله، معاون پارلمانی وزارت صنعت و معدن و تجارت. اما ایشون چطور به قتل رسیدن؟ صدا اصلا نشنیدیم. ماشین بالا بوده، یعنی از تو ماشین این کارو کرده بودن دیگه. دیشب هول و هوش ساعت 8 مردمی که در خیابان جانبازان واقع در شرق تهران در حال تردد بودند با صحنه قتل در یک خودروی پرشیا مواجه شدند. معمولا وقتی کسی با گلوله کشته میشه و حتی صداش هم نمیاد و شیشه های ماشین نمیشکنه و مردم چند ساعت بعد از اینکه اون شخص به قتل رسیده خبردار میشن، یه شک و شبهاتی به وجود میاد. طبق تحقیقاتی که همکاران ما داشتن با وضعیت که الان پیش اومده و پیگیری هایی که داشتیم تا این لحظه میتونم تقریبا بگم که این موضوع نه مسئله امنیتی بوده نه مسئله سیاسی. تحقیقات هم ادامه داره. توجه کردین؟ با اینکه به قول خود ایشون تحقیقات هنوز ادامه داره و هنوز 24 ساعت از وقوع قتل نگذشته، ایشون خیلی صریح میگن که این قتل نه امنیتی بوده نه سیاسی. از اینکه چیزی نیست. ببینید 2 روز بعدش چی گفتن. سریعا همکاران ما خصوصا در مجموعه پلیس آگاهی تهران تیم مجهزی رو به این کار اختصاص دادن و خوشبختانه سعی کردن که این افراد یا حالا فرد قاتل رو دستگیر بکنن که منجر به این شد که بعد از 24 ساعت بتونن این افراد رو شناسایی بکنن و در واقع در روز 22 ساعت 12 3 نفر رو دستگیر بکنن که 1 نفر خانم و 2 نفر آقا هستند. شیشه بالا و بدون صدا پلیس آگاهی تهران 24 ساعته قاتل رو دستگیر میکنه. اونم نه یه قاتل، قاتلین رو، 2 تا آقا و 1 خانم. اینی که یه خانم در این قتل دست داشته احتمالاً میخواد سناریوی ناموسی بودن قتل رو تایید کنه. در مراحل اولیه و در خود محلی که دستگیرشون کردیم اقرار اولیهشون رو داشتن و اعتراف کردن حالا به موضوعاتی که در رابطه با بحث قتل بوده. بیا تا دستگیرشون کردن اعتراف هم کردن. ببینید چقدر پیشرفته است این سیستم. این سیستم سردار ساجدی نیا از سیستم غافلگیری نایب تیمورخان هم پیشرفته تره. همونجور که قبلا هم در مصاحبه من اشاره داشتم، هیچ گونه رد پای از مباحث سیاسی و امنیتی در این قتل وجود نداشته. اصولا هر وقت در نظام مقدس خیلی اصرار میشه که اینجوری نیست، یعنی مثلا ظرف 3 روز 5 بار مصاحبه میکنن که اینجوری نیست، شما باید مطمئن باشید که همینجوری هست. خلاصه 2 روز بعد از این قتل آقای نوریزاد در وبسایت شخصیشون این مطلب رو منتشر کردن. چندی پیش به دیدن آقای سید محمد خاتمی رفتم. آن روز سخنی گفتم و سخنی شنیدم، اما آنچه که مورد نظر من است این است: آقای خاتمی از قول آقای آخوندی وزیر مسکن و شهرسازی برای من نقل کرد میان کشتی‌های بزرگ و بین‌المللی از یک طرف و اسکله‌ها و بنادر و دوایر گمرکی از طرف دیگر یک اپراتورهایی به عنوان واسط فعالیت می‌کنند که همه اینها متعلق به سپاه. حضور سپاه در مدیریت این شرکت‌های اپراتوری باعث شده کشتی‌های باربری راه آمده را بازگردند و خسارت نیز طلب کنند. در این مدت در دولت جدید هرچه به سپاه گفته شد که ای برادران، اسم سپاه و شرکت‌ها و تأسیسات آن در لیست تحریم شدگان بین‌المللی است.
اسکله‌ای که باید با 100% ظرفیتش کار کند اکنون با 13% ظرفیتش کار می‌کند. شما بیایید و اجازه بدهید شرکت‌های دیگر به جای شما بنشینند تا کارهای متوقف و کم رمق رونق بگیرد که برادران سخت مقاومت کردند و سر بالا انداختند که نه. آقای خاتمی ادامه داد وزارتخانه‌های ذی‌ربط به دستگاه قضا شکایت می‌برند و شخص رئیس قوه به جانبداری از سپاه پای پیش می‌گذارد و رأی به تداوم حضور سپاه می‌دهد. همین 2-3 روز پیش شاید چند ساعت قبل از ترور آقای معاون به طور اتفاقی از یکی از شبکه‌های رادیویی خودمان شنیدم که وزارت صنعت، معدن و تجارت پروانه فعالیت 2 شرکت را لغو کرده و به همه دفاتر گمرکی بخشنامه کرده که از این پس این 2 شرکت اجازه هیچ گونه فعالیتی ندارند. گوینده خبر ادامه داد چند تن از نمایندگان مجلس به این تصمیم اعتراض کرده و خواستار فعالیت مجدد این 2 شرکت شدند. من نوریزاد شستم خبردار شد که این 2 شرکت حتما متعلق به سپاهند و نمایندگان سپاهی در مجلس به اشاره سپاه قیام وقوع کردند و یک نعره برآوردند که هی، وگرنه صدها شرکت در این جهنمی که سرداران برای ما آراستند هم از هستی ساقط شدند، هم از مدار کاری بیرونشان انداختند و هم هست و نیستشان را بالا کشیده و مصادره کردند و کسی جرأت پرسیدن یک چرا نداشته و ندارد. اکنون چه شده که صدای این بخشنامه در نیامده بدان اعتراض می شود و خبر آن نیز از رادیوی سردار زرقامی پخش می شود. نتیجه ترور آقای معاون نمی تواند به این قضایا بی ارتباط باشد. احتمالاً آقای نعمتزاده در جلسات داخلی خودشان محکم بر انحلال شرکت‌های مزاحم سپاه اصرار ورزیده و برادران نیز احتمالاً خواستند هم به او هم به جناب روحانی بفهمانند که بیرون کشیدن لقمه از دهان سرداران چه عواقبی میتواند داشته باشد. راستی آقای خاتمی هم یک اشاره‌ای کرده بود به شروع ترورها. همونطور که شنیدین برادران مخلص سپاه خودشون رو صاحب مملکت میدونن و رهبری هم با تمام قوا، یعنی حاج صادقینا و کل قوای قضاییه، از اونا حمایت میکنه. به این میگن حکومت عدل علی. اما هفته گذشته 1000 روز از حصر گذشت. به همین مناسبت برای یادآوری هم که شده برمیگردیم به نماز جمعه بعد از انتخابات به امامت آقای بزرگ. من اول فروردین در مشهد گفتن هی دارن دائما به گوش ها میخوانن، تکرار میکنن که بناست در انتخابات تقلب بشود. میخواستن زمینه را آماده کنن و اصولا طبق همون فرمولی که قبلتر بهش اشاره شد، یعنی وقتی مسئولین نظام مقدس جلو به یه موضوعی اصرار میکنن و میگن اینجوری نیست، مثل 3 ماه قبل از انتخابات میگن تقلب نمیشه، یعنی اینجوری هست. البته مردم زیاد تو باغ نبودن، چون اگه حتی یک ذره شک هم میکردن که ممکنه اینجوری بشه، امکان نداشت اینجوری تو انتخابات شرکت کنن. اما ایشون راجع به نامزدهای شرکت کننده در اون انتخابات اینطور گفتن: همشون رو من میشناسم از نزدیک، افکارشون رو میدانم، سلایقشون رو میدانم، با همشون از نزدیک من کار کردم، همشون رو میشناسم. البته بنده همه دیدگاه‌های این آقایون رو قبول ندارم، بعضی رو برای خدمت به کشور مناسب‌تر از بعضی دیگه میدانم. آهان، تقلب یعنی ببخشید اختلاف از همینجا شروع شد، از اونجایی که آقا نظرش به یکی از اونا نزدیکتر بود. خلاصه دعوا شروع شد. دعوا بین نظام و بیرون از نظام نیست، دعوا بین انقلاب و ضد انقلاب نیست، دعوا بین اختلاف بین عناصری است در درون چهارچوب نظام. البته دعوایی هم نبوده، یه عده‌ای معتقد بودن که تو انتخابات تقلب شده، اومدن اعتراض کردن، ولی شما با اونا دعوا داشتین. برخی از طرفداران نامزدها هم اطمینان داشته باشند که جمهوری اسلامی اهل خیانت در آراء مردم نیست. چرا اطمینان داشته باشن؟ سازوکارهای قانونی انتخابات در کشور ما اجازه تقلب نمیدهد. سازوکارهای قانونی زیر نظر ایشون هست؟ ایشون که همیشه زیر پای شما میشینن، بدون اجازه شما آبم نمیخورن؟ اون هم در حد 11 میلیون تفاوت. یک وقت اختلاف بین 2 رأی 100,000 500,000 1 میلیون.
خب حالا ممکنه آدم بگه یه جوری تقلب کردن، جابجا کردن، اما 11 میلیون رو چجور میشه تقلب کرد؟ همین جوری که دیدیم شد. کلا نظام مقدس متخصص انجام کارهای نشدنیه. اگر نخبگان سیاسی بخوان قانون رو زیر پا بگذارند یا برای اصلاح ابرو چشم رو کور کنند، چه بخواهند چه نخواهند، مسئول خونه ها و خشونت ها و هرج و مرج ها اونهاین. یعنی ایشون میدونستن که قراره با مردم چیکار کنن. برای همینم تقصیر اونو جلو انداختن گردن نخبگان سیاسی. به هر حال امیدوارم که مردم از یادشون نره که چی شد و چه اتفاقی افتاد که این آقایان و خانم رهنورد حذف شدن. به امید آزادی تمامی زندانیان سیاسی. اما این روزها روزهای عزاداری است و به همین مناسبت عکس‌ها و کاریکاتورهای زیادی این طرف و اون طرف منتشر میشه. در این قسمت برنامه یکی از این کاریکاتورها که کاری است از نیکاهنگ کوثر و در وبسایت خودنویس منتشر شده رو براتون انتخاب کردم. اما در این دوران عزاداری یک سوالی دارم از عزاداران حسینی. آیا وفاداری به حسین و آرمان‌های حسین فقط با عزاداری ثابت میشه؟ برگزاری مراسم باشکوه و پرخرج عزاداری در حالی که این همه نیازمند در جامعه داریم چه توجیهی داره؟ آیا اگر حسین زنده بود از کنار این مردم محتاج بی تفاوت میگذشت؟ یا فقط 2-3 روز در سال به اونها کمک میکرد؟ اصولاً توجیه دینی و معنوی عزاداری چیه؟ وقتی ما به عالم ماده عقیده نداریم و معتقدیم با مرگ زندگی ابدی و اصلی ما شروع میشه و کسی هم که شهید میشه بهترین زندگی ابدی رو خواهد داشت. از طرفی این گونه بر سر زدن و گریه سر دادن برای کسی که 1400 سال پیش از دنیا رفته چه توجیه احساسی میتونه داشته باشه؟ قبل از پایان این برنامه درگذشت غم‌انگیز اعضای گروه سگ‌های زرد رو به همه ایرانیان و به خصوص جامعه هنری تسلیت میگم و امیدوارم دیگه هیچ وقت شاهد چنین اتفاقات تلخی نباشیم.